ولقد کرمنا بنی آدم، انسان کرامت دادی. اگر تو امین را بدانی که خدا تو را انسان پیدا کرده، سرت از سجده خدا بالا نمیتونی کرده، از شکرانگی سر به سجده میمانی، از شکرانگی شبها ناله و گریه میکنی که تو را خداوند انسان خلق کرد. تو انسان تو که خدا شناختی، ستاره شناسی و آفتاب شناسی و مهتاب شناسی و باستان شناسی و انتیک فروش شناسی بر ما تو نه فرض است نه واجب. چیزی که فرض است خودشناسی و خداشناسی فرض است که تو اول خدا بشناسی که من کی هستم، بعد از او بشناسی که او ذاتی که من خلق کرده او کی است. چرا هر خلق خالق داره. یک کسی بوده که مایک ساخته، یک کسی بوده که فرش ساخته. وقتی که در دنیای مجاز، در دنیای ماده میبینی که یک شی خالق داره، تو پس نظر پر تو در این عالم هستی، در این عالم هستی نظر بنداز. هر انسانی که یک چیز میسازه از یک مواد میسازه، موادش اول تهیه میکنه بعد از او را میسازه. در حالی که خدای عالم هستی را جور کرده، هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام، در 6 روزی را تکمیل کرده، در حالی که در نزد خدا مساله و مواد هم نبوده. وقتی که اراده یک چیز کنه که جور شو، او چیز جور میشه. آسمان مثل انسان ها واری پیوند نکرده. تو گفته آسمان تیار شو، آسمان تیار شده. زمین گفته تیار شو، زمین تیار شده. عرش گفته تیار شو، تیار شده. اینها چی را بیان میکنه؟ عظمت خداوند تبارک و تعالی را، عظمت و قدرت و بزرگی الله تبارک و تعالی را بیان میکنه. چرا انسان بیخبر است و ایره نمیدانی؟ امین الله تبارک داره با این عظمت و بزرگی توجهش نسبت به ملک، نسبت به جن، نسبت به همه خلایق توجهش بر کی است؟ برای انسان است. امین است که برای هدایت بشر 1,24,000 پیغمبر روان کرد، 1,24,000 پیغمبر روان کرد در ادوار مختلف زندگانی با صحف و کتاب ها و شرایع مختلف برای انسان ها پیغمبر روان کرد. وقتی که یک محفل میکنی به کی نام روان میکنی؟ به دوست یا به دشمن؟ به آشنای یا به بیگانه؟ به مک نام روان میکنی، کارت عروسی روان میکنی، نامه و پیام روان میکنی که بیا در مجلس ما، اشتراک و مجلس ما را با قدم های خود زینت ببخش. به همون نامه روان میکنی. خدا انسان را دوست داشت که خدا برای انسان نامه روان کرد. قرآن چی است؟ کلام الهی، نامه الهی است، پیام الهی است. پیامبران کی است؟ پیام آوران الهی که پیام به ما و تو آورد. در این پیام خدا از تو چی میخواهد؟ در این پیام از تو خدا میگه که ای انسان ناقص، ای انسان بند مانده در آب و گل، این پیام برای ازیه که تو رو یک انسان کامل بسازه. دولتی که برای رعیت خود مکتب جور میکنه، مدرسه جور میکنه، به خاطر این که مدرسه و مکتب باعث شود که رعیت من رشد کنه، باسواد شود، دانشمند شود، عالم شود، آگاه شود. خدایی که بر ما تو دین آورده، خدایی که بر ما تو دین فرستاده، شریعت فرستاده، قرآن فرستاده، کلام روان کرده، پیامبر روان کرده. الله الله. این برای ذکر کرده که تو انسان ناقص در گل مانده به یک انسان متعالی و کامل تبدیل شوی، لذتی از معرفت الهی را پیدا کنی. مثل که تا طفل دندان نکشه لذت طعام و خوراک و سیب و انار و انگور نمیافه. تا که انسان قلبش بیدار نشه، تا که انسان روحش پرواز نکنه، تا که انسان به حقیقت نرسه، تا که انسان به کبارت روحی نرسه، انسان لذت بندگی را چی میدانه؟ لذت گناه را مرد و زن میدانه. چرا؟ نفسش به کبارت رسیده. لذت یاد خدا را کس نمیدانه. گناه لذت داره بلی لذت داره، قمار لذت داره بلی لذت داره، شراب لذت داره بلی لذت داره.
زنا و فساد و فحشا، ساز و سرود و بزم و رقص و بازی، اینا لذت داره، بله ها لذت داره، اما لذتش با کجا هست؟ به نفس تو هست. هر قدر پشت تلذذ و لذایز نفسانی که میری، همین قدر ایمان تو ضعیف میشه. نمیبینی انسانهایی که به سوی لذایز گناه میرن، بر خدا شک میکنن، بر آیات قرآن شک میکنن، بر کلام خدا شک میکنن، بر رسالت پیامبر شک میکنن.